با سلام به آحاد محبان ولایت از قلب ام القری تا اعماق استراتژیک نظام. امشب در سالن اصلی برج میلاد هستیم تا یکی از رخدادهای اقتدارمدارانه نظام در حوزه جنگ نم رو براتون گزارش کنیم. بله، به مناسبت ایام دهه زج اعضای خبرگان ولایت گرد هم آمدند تا در کسوت یک ارکستر خیارمونیک مشت محکمی به دهان ایادی شرق و غرب بکوبند. این جلوه موسیقایی از اوج وحدت و همدلی بین مسئولین جمهوری اسلامیه که به صورت مشتی نواهای بی ربط و حرکاتی شلمشوربا نمادینه و نهادینه شده. بله، همونطور که ملاحظه میکنید رهبر ارکستر بعد از تایید صلاحیت توسط شورای نگهبان و تنفیذ مقام عظمای ولایت در جایگاه مخصوص قرار میگیره و برای اجرای سرود جمهوری اسلامی آماده میشن. دلواپسی سودی نداره. زیدلی دیگه منقلش دودی نداره. کی گفتن حبیب بگو آیم قطار میخورم زده ها. کی گفتن حبیب بگو آیم قطار میخورم زده ها. نیویورک نیویورک ما داریم میاییم. نیویورک نیویورک ما داریم میاییم. یمن و هسته ای، یمن و هسته ای، سانتریفوژ ها داریم. مهدوی کنی، مهدوی کنی، مالکی ها داریم. حالا نیویورک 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 ما داریم میاییم. اگه ما نیاییم، اگه ما نیاییم، یارم میایه دلدارم میایه، یارم میایه دلدارم میایه.
شبانگاهان سوز کمد خونمون رفت و مال همون من نترسیدم به جاش رفتن زنگ زدم 110 حال حزما رو بنده پرسیدم شبانگاهان در مسیر ژنو پنج علاوه یک میزنیم کوکا سرگاهان تو نماز جمعه میخونیم خطبه مرگ بر آمریکا سید علی جان توی خماری چجوری میخوای رو پا پاسی سید علی جان بیاین همون جنس توپه که میخواستی ما همه پیرو سیدعلی اوشکول قوقولی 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 قوقول گشت مرغ سوخاری علی گدا خود خدا خود خدا خود خدا خدا داشت خورا جمعن میشد 5 من ما همه شوتیم توی هپر